أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امیرالمومنین خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: برخی از آمادگی‌های کافران مکه برای نبرد ذکر شده بود. جزئیات بیشتر در این رابطه به شرح زیر است. یک نفر به نام امیه بن خلف و دیگری به نام ابو لهب بود. در هنگام آماده سازی آنها در رفتن برای نبرد تردید داشتند. در این رابطه نوشته شده است که برای این نبرد سران قریش از همه می‌خواستند در جنگ شرکت کنند، اما امیه بن خلف از شرکت در آن اجتناب می‌کرد. یکی از سران مکه عقبه بن ابو معیط امیه نزد امیه رفت و عطرها و عودهایی در کنار او گذاشت و گفت: این عطر زنانه را بگیر که تو نیز از زنان هستی، در جنگ چه کار داری؟ در روایت دیگری آمده است که ابو جهل نزد امیه آمد و به او گفت: تو یکی از رؤسا و شخصیت‌های محترم مکه هستی. اگر مردم ببیند که شما از جنگ عقب نشینی می‌کنید، آنان از شرکت در جنگ نیز خودداری می‌کنند. بنابراین حتما باید با ما راهی بشوی، حتی اگر فقط برای 1 یا 2 روز باشد و سپس برگردی. در واقع امیه از شرکت در نبرد می‌ترسید، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره او پیشگویی کرده بودند که کشته خواهد شد و او از این امر آگاه بود. به این ترتیب حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه در بخاری نقل می‌کنند که حضرت سعد بن معاذ به قصد انجام عمره حرکت کرد. او نزد امیه بن خلف ماند. او قبلا با امیه آشنا بود. هرگاه امیه به شام سفر می‌کرد از مدینه می‌گذشت. نزد حضرت سعد ماند. امیه به حضرت سعد که قصد عمره را داشت گفت: اندکی صبر کن و در هنگام ظهر که مردم از این بیخبرند طواف کن. این اقدام به دلیل مخالفت با مسلمانان به عنوان یک اقدام پیشگیرانه انجام شد. چون ظهر شد شروع به طواف کرد و در حال طواف ابو جهل را دید که گفت: این کیست که دور کعبه می چرخد؟ حضرت سعد گفت: من سعد هستم. ابو جهل گفت: آیا با وجود این که محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش را پناه داده ای به آرامی دور کعبه می گردی؟ حضرت سعد پاسخ داد: بله. پس از آن هر دو شروع به سرزنش یکدیگر کردند. ابو جهل با او مخالفت کرد که چگونه می توانید طواف کنید با این که از کسانی هستی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را پناه داده ای. در هر حال حضرت سعد پاسخ داد که این صحیح است. من ایشان را پناه دادم و طوافم خواهم کرد. پس از آن شروع به سرزنش یکدیگر کردن. به دنبال اون امیه بن خلف به حضرت سعد گفت: ای سعد، صدایت را در برابر ابوالحکم بلند نکن، زیرا او رئیس اهل وادی است. حضرت سعد گفت: به خدا سوگند، اگر مرا از دور خانه خدا بازداری، من نیز مانع سختری را ایجاد خواهم کرد. یعنی راه نجات شما را که از مدینه میگذرد، یعنی سوریه، میبندم. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه میگویند
که امیه به حضرت سعد این را تکرار میکرد که صدایش را بلند نکند و او را از این کار باز داشت. حضرت سعد عصبانی شد و به امیه گفت مرا به خود و از حمایت او یعنی ابو جهل دست بردار. از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم که میفرمایند ایشان قصد دارند تو را بکشند، یعنی مرگ تو را پیشگویی فرموده‌اند. در روایتی دیگری آمده است آن قوم یعنی اصحاب محمد صلی الله علیه و آله و سلم تو را خواهند کشت. امیه گفت آیا مرا خواهند کشت؟ حضرت سعد رضی الله عنه در پاسخ گفت اری تو را امیه. امیه پرسید در مکه؟ حضرت سعد رضی الله عنه در پاسخ گفت نمیدانم. امیه با شنیدن این سخن گفت به خدا سوگند وقتی محمد صلی الله علیه و آله و سلم سخن میگویند دروغ نمیگویند. سپس نزد همسرش بازگشت و گفت میدانی برادر یسبری به من چه گفته است؟ او پرسید او چه گفت؟ امیه پاسخ داد میگوید از محمد صلی الله علیه و آله و سلم شنیدم که میخواهند مرا بکشند. همسرش گفت به خدا سوگند محمد صلی الله علیه و آله و سلم دروغ نمیگویند. این پیشگویی بود که امیه از آن بیم داشت و دلیل آن نبود که در برابر مسلمانان به نبرد برود. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه میگویند هنگامی که به سوی میدان بدر رفت و شخصی برای کمک آمد، همسر امیه به او گفت آیا یادت نمی آید که برادر یسربی به تو چه گفت؟ از این رو او نخواست به سوی جنگ برود. اما ابو جهل گفت شما سرداران این وادی هستی، پس یکی 2 روز با ما همراه باشید. پس 2 روز با آنان رفت و خداوند او را به قتل رساند. برخی از سیره نویسان نیز این نکته را مطرح کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که او را میکوشم ولی او نبوده است. برخی دیگر که این موضوع را روشن کرده‌اند میگویند که او وسیله کشته شدن اوست، وگرنه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم غیر از برادر امیه بن خلف ابی بن خلف کسی را نکشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را در جنگ احد کشتند. این افراد که این مطلب را تصریح کرده‌اند نیز بیان می‌کنند که ممکن است حضرت سعد رضی الله عنه به امیه گفته باشد که اصحاب محمد صلی الله علیه و آله و سلم او را می‌کشند، زیرا همانطور که در روایت قبلی آمده است که یا محمد صلی الله علیه و آله و سلم یا یارانش او را می‌کشند. در هر صورت او کشته شد و نیازی به بحث نیست که واقعا او را چه کسی کشته است، زیرا این پیشگویی محقق شد. به طور مشابه ابو لهب نیز از رفتن به جنگ می ترسید. 1 نفر را به جای خودش فرستاد و خودش به جنگ نرفت. دلیل او برای عدم حضور در نبرد رؤیای عاتکه بنت عبدالمطلب بود. می گفت خواب عاتکه مانند چیزی است که از دست گرفته شود، یعنی امری قطعی. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه این تفصیل را چنین بیان کرده اند. فرمودند تنها 2 نفر در شرکت تردید داشتند و آنها ابو لهب و امیه بن خلف بودند. اما علت این تردید دلسوزی نسبت به مسلمانان نبود، بلکه ابو لهب از خواب خواهرش عاتکه بنت عبدالمطلب که تنها 3 روز قبل از آمدن زمزم دیده بود بیم داشت و این امر حاکی از نابودی قریش بود. امیه بن خلف از پیشگویی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره کشته شدن او که از سعد بن معاذ در مکه مطلع شده بود بیم داشت. اما از آنجا که این نگرانی وجود داشت که اگر این 2 سردار نامدار باقی میمانند این امر بر جمعیت کافران تأثیر منفی میگذارد، دیگر سران قریش شور و شعف و شرافت آنان را برانگیختند و در نهایت آنها را وادار به موافقت کردند. به عبارت دیگر امیه آماده شد و ابو لهب مبلغ هنگفتی را به دیگری پرداخت تا به جای او بایستد. به این ترتیب پس از 3 روز آمادگی لشکر متشکل از
1000 جنگجوی نترس آماده شد تا از مکه به سمت جبهه حرکت کنند. این ارتش هنوز در مکه بود که چند تن از سران قریش به این نکته رسیدند که از آنجا که روابط میان مردم مکه و بنی بکر شاخه‌ای از بنی کنانه مساعد نبودند، این خطر وجود داشت که در غیاب آنها ممکن است از موقعیت استفاده کند و به مکه حمله کند. به خاطر این اندیشه افراد مختلفی از میان قریش شروع به تردید کردند، اما یکی از رهبران بنی کنانه به نام سراقه بن مالک بن جعشم که در آن زمان در مکه بود به آنها اطمینان داد و گفت من تصمیم می کنم که هیچ حمله‌ای به مکه صورت نخواهد گرفت. در واقع سراقه چنین بود و چنین کرد. در دشمنی با اسلام به قدری شدید بود که در حمایت از قریش حتی خود تا بدر با آنان همراهی کرد. اما وقتی مسلمانان را در آنجا دید چنان به وحشت افتاد که پیش از آغاز جنگ یاران خود را رها کرد و گریخت. قریش قبل از خروج از مکه به کعبه رفتند و دعا کردند خدایا از میان این دو گروه به آن گروه کمک فرما که به نظر تو ارجمندتر و برتر است و دیگری را رسوا و خوار گردان. پس از آن لشکر کافران با شادی و سرفرازی از مکه حرکت کرد. آنها زمان ابتدا برای شکست خود دعا کرده بودند به مرجعی میابیم که در آن لشکر مکی در آغاز 1300 نفر بوده است، اما مردم قبایل بنی زهره و بنی عدیه در طول سفر از لشکر جدا شدند. بدین ترتیب تعداد لشکریان قریش به 950 نفر یا به روایتی 1000 تن کاهش یافت. علاوه بر این آنها 100 اسب یا بنابر روایت دیگر 200 اسب، 700 شتر، 600 کوت زره و تجهیزات نظامی فراوانی مانند نیزه، شمشیر، کمان و تیر داشتند. رؤیای جهیم بن سلط در مورد هلاکت سران قریش ذکر شده است. قریش از مکه حرکت کردند و به جحفه رسیدند. جحفه تقریباً در 82 مایلی مکه به سمت مدینه قرار دارد. جهیم بن سلط به مردم گفت در خواب دیدم که مردی سوار بر اسب آمد و شتری در کنارش بود. آن شخص می گفت عتبه بن ربیعه کشته شد، شیبه بن ربیعه کشته شد، ابوالحکم بن هشام یعنی ابو جهل کشته شد، امیه بن خلف کشته شد. اسامی دیگر سران قریش که بعدها در جنگ بدر کشته شدند، آن شخص نیزه‌ای به گردن شتر خود زد و آن را به سمت ارتش ما رها کرد و از لشکر ما حتی یک خیمه نبود که خونی بر آن ریخته نبود. ابو جهل چون این خواب را شنید با حالتی تمسخرآمیز و خشمگین گفت پیامبر دیگری در میان بنی عبدالمطلب ظهور کرده است. اگر فردا به جنگیم مطمئنم میدانیم که چه کسی کشته شده است. با این حال همانطور که قبلا ذکر شد ابو سفیان مسیر خود را تغییر داد و فرار کرد. به ابو جهل پیغام داد که نیازی به جنگ نیست و باید برگردد. همانطور که در هفته گذشته ذکر شد ابو سفیان برای احتیاط از کاروان جلوتر رفت و نزدیک چاهی توقف کرد. در آنجا از مردی پرسید که آیا کسی را دیده است که از آنجا عبور می کند؟ او پاسخ داد من هیچ چیز غیر عادی ندیدم، اما 2 نفری را روی کوه دیدم که شتران خود را کنار آن تپه پیاده کردند. پس از پر کردن چربانه های آب خود رفتند. ابو سفیان به محل استراحت شترها رفت و فضله شتر را برداشت و آن را شکست و در آن سنگ خرما یافت. با دیدن آنها گفت به خدا سوگند این خوراک حیوانات اهل یثرب است. و بلافاصله به سوی همرزمانش دوید و به شلاق زدن به شتران کاروان را به سمت ساحل سوق داد. از بدر به سمت راست خود گذاشتن و با سرعت جلو رفتن.
من در خطبه هفته گذشته به این ماجرا اشاره کردم. با این حال هنگامی که ابو سفیان مطمئن شد که کاروانش در امان است، به قریش پیغام داد و گفت شما فقط برای محافظت از مردم و ثروت خود به راه افتاده اید. خداوند آنها را نجات داده است، بنابراین اکنون برگردید. اما ابوجهل با شنیدن این پیام گفت به خدا سوگند تا به بدر نرسیم بر نمیگردیم. بدر یکی از مناطقی بود که در آن جشنی برای اعراب برگزار می شد و هر سال بازاری برپا می شد. ابوجهل گفت 3 روز در آنجا اردو می زنیم، شتران خود را ذبح می کنیم، مهمانی می خوریم، مشروب می خوریم و خادمان برای ما آواز می خوانند. همه عربستان درباره ما، درباره سفر و ارتش قدرتمند ما خواهند شنید. از آن به بعد آنها همیشه در ترس از ما زندگی خواهند کرد. بنابراین به پیش بروید. او سعی کرد بر آنها غلبه کند. به همین دلیل مصر بود که لشکر او پیشروی کند و به بدر برسد. در میان لشکریان آنها بنی زهره بودند که در مورد آنها نوشته شده است که تصمیم گرفتند به عقب برگردند. هنگامی که ابو سفیان این پیام را دریافت کرد، اقنص بن شریک که با بنی زهره هم پیمان بود گفت ای بنی زهره، خداوند رزق و روزی تو و رفیقت مقسم بن نوفل او در کاروان ابو سفیان حضور داشت حفظ کرده است. هر گونه تقصیری نامردی را به گردن من بیندازید. مردم وقتی میدان جنگ را ترک می کردند می گفتند ترسو هستند. بدین خاطر وی گفت همه تقصیر را به گردن من بیندازید و برگردید، زیرا در صورتی که آسیبی به شما وارد نشده باشد کار دیگری در اینجا ندارید. به سخنان ابوجهل توجه نکنید. در نتیجه همه رفتند و حتی یک نفر از قبیله بنو زهره در جنگ شرکت نکرد. به طور مشابه هیچ کس از بنی کعب بن عدی به نبرد نرفت و به جای آن همه بازگشتند. لشکر قریش جلوتر رفتند. فرزند حضرت ابو طالب نیز در این لشکر حضور داشت. با چند نفر از قریش صحبت کرد. برخی از آنان با تمسخر به او گفتند ای بنی هاشم، با وجود این که تو با ما همراه شدی، اما می دانیم که عواطف تو با محمد است. طالب با شنیدن این سخن با بسیاری از دوستانش رفت و به سوی مکه بازگشت. در روایتی آمده است که طالب بن ابو طالب مجبور شد با لشکر مشرکان بیاید، اما نه در میان اسیران یافت شد و نه از کشته شدگان بود و نه به خانه بازگشت. این مرجع طبری است. با این وجود ارتش باقی مانده از 1300 به حدود 1000 تن کاهش یافت و به سفر ادامه داد. پشت تپه نزدیک بدر اردو زدند. در مورد خروج پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از مدینه و تعداد لشکر مسلمانان نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در روز شنبه 12 ماه مبارک رمضان سال 2 هجری قمری از مدینه روانه شدند، در حالی که اندکی بیش از 300 نفر از اصحاب با ایشان بودند که در 74 نفر از مهاجران و بقیه از انصار بودند. این اولین غزوه‌ای بود که انصار نیز در آن حضور داشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه دستور دادند که در مدینه بماند، زیرا همسرش حضرت رقیه دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم حالش خوب نبود. در روایتی آمده است که حضرت عثمان خودش بیمار بود، ولی در روایت معتبرتر همسرش بیمار بود. اکثر روایات تعداد مسلمانان را 313 نفر ذکر کرده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه دستور دادند که در مدینه بماند، زیرا همسرش حضرت رقیه دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم حالش خوب نبود. در روایتی آمده است که حضرت عثمان خودش بیمار بود، ولی در روایت معتبرتر همسرش بیمار بود. اکثر روایات تعداد مسلمانان را 313 نفر ذکر کرده است. حضرت برا بن عازب در صحیح بخاری حدیثی نقل می کنند که اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که در جنگ بدر شرکت کردند به من گفتند که تعداد آنها همانند یاران طالوت بود که با او رودخانه را عبور کردند،
یعنی بیش از 310 نفر. حضرت برا میگویند که به خدا سوگند تنها مؤمنان با طالوت از رودخانه گذشتند. در روایت آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به اصحاب دستور دادند تعداد آنان را بشمارند. پس از شمارش به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم خبر دادند که تعداد آنها 313 است. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با شنیدن این سخن بسیار خوشحال شدند و فرمودند این همان عدد اصحاب طالوت است. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در باره تعداد مسلمانان در جنگ بدر می‌فرمایند می‌دانیم که به مناسبت جنگ بدر 313 نفر از اصحاب عازم جنگ شدند. اگر به جای 313 نفر 600 یا 700 نفر از اصحاب می رفتند و آن اصحاب هم که در مدینه مانده بودند به آنها ملحق می شدند جنگ آسان‌تر می شد. اما خداوند متعال پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را از جنگ آگاه کرده بود اما اجازه نداده بود که دیگران را آسان آگاه کند. این به این دلیل است که خداوند متعال می خواست برخی از پیشگویی‌های قبلی را محقق کند. مثلا اصحاب 313 نفر بودند و پیشگویی در انجیل ثبت شده است که میگوید همان حادثه‌ای که با جدعون رخ داد در مورد محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش نیز رخ خواهد داد. هنگامی که حضرت جدعون با مخالفان خود جنگید لشکر او 313 نفر بود. اگر اصحاب می دانستند که از مدینه برای جنگ می روند همه می رفتند و تعدادشان از 313 نفر می گذشت. تنها در صورتی محقق شده است که 313 نفر از اصحاب به نبرد رفته باشند. از این رو فاش نشدن اخبار مهم جنگ بود و اصحاب تنها با رسیدن به میدان جنگ از جنگ با سپاه قریش مطلع شدند. زنی بود به نام ورقه بنت نوفل. با توجه به شوک بی اندازه با ایشان برای شرکت در جهاد آمده است که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قصد عزیمت به بدر را داشتند حضرت ورقه گفت ای رسول خدا به من اجازه بدهید تا در جهاد شرکت کنم و به مجروحین رسیدگی کنم و ممکن است خداوند به من مقام شهادت بدهد. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند در خانه بمانید و خداوند به شما شهادت دهد. این زن قرآن مجید را خوانده بود و پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به دیدن او می رفتند. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را شهیده گذاشته بودند، نام او را شهیده گذاشته بودند و از این رو سایر مسلمانان نیز او را شهیده می نامیدند. بعداً در زمان حضرت عمر رضی الله عنه یکی از خادم‌های حضرت ورقه رضی الله عنها پارچه‌ای را دور اون حضرت بچید که باعث شد از هوش برود و سر انجام بمیرد. در مورد این دو خدمتکار به عنوان بخشی از وصیت نامه خود نوشته بود که پس از مرگ او هر دو آزاد خواهند شد. عاملان این قتل به دستور حضرت عمر رضی الله عنه بیدار آویخته شدند. حضرت عمر رضی الله عنه می‌فرمایند سخن رسول الله صلی الله علیه و سلم حق است. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم بارها می‌فرمودند با من بیا و شهیده را زیارت کنیم. هرگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سراغ او می‌رفتند حضرت عمر رضی الله عنه و دیگران نیز همراه ایشان می‌شدند. در مورد قدرت لشکر مسلمانان نوشته شده است که مسلمانان 5 اسب داشتند. بر اساس نظر دیگر تنها 2 اسب وجود داشت. یکی از آن حضرت مقداد رضی الله عنه و دیگری مال حضرت زبیر رضی الله عنه بود. در روایتی از حضرت علی رضی الله عنه آمده است که در روز بدر غیر از حضرت مقداد کسی سوار بر اسب نبود. به هر حال در روایت مختلف حد اکثر تعداد اسب‌ها به 5 ذکر شده است. مسلمانان 7 زره و 70 یا 80 شتر داشتند و هر کس به نوبت بر آنها سوار می شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، حضرت علی رضی الله عنه و
حضرت مرصد بن نبی مرصد یک شتر بین خود داشتند و به نوبت بر آن سوار می شدند. وقتی نوبت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید، هر دو یاران پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم تسلیم شدند. گفتند ای رسول خدا، ما به راه رفتن ادامه می دهیم و شما می توانید بر شتر سوار بمانید. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند شما قوی تر از من نیستید. من از کسب ثواب و برکات این جنگ من نمی شوم. من هم آرزو دارم که به ثواب و برکات این نبرد دست یابم. دعای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای اصحاب بزرگوار است. نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در بین راه در حال خروج از مکانی که در آن توقف کرده بودند این دعا را برای اصحاب خود خواندند: خدایا، آنها پاهای برهنه هستند، پس به آنها سوار بدهید. آنها لباسی ندارند که بدنشان را بپوشانند، پس به آنها لباسی بده تا بپوشند. گرسنه‌اند، پس گرسنگیشان را سیر کن. آنها فقیرند، پس حالت وابستگی آنها را از فصل خود دور کن. این دعا مستجاب شد و پس از بازگشت از بدر هیچ رفیقی نبود که بخواهد بر اسب سوار شود و یکی دو شتر در دسترس او نباشند تا از آن استفاده کند. به همین ترتیب به کسانی که لباس نداشتند لباس عطا شد و آنقدر آذوقه به دست آوردند که هیچ کس به هیچ آذوقه‌ای نیاز نداشت. همچنین در اعضای آزادی کسانی که در جریان نبرد اسیر کرده بودند آنقدر دریافت کردند که هر خانواده ثروتمند شد. عده‌ای از مردم در مدینه ماندند و کسانی هم بودند که می‌خواستند بجنگند، اما نوجوان بودند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به آنها دستور داده بودند که برگردند. در این رابطه ذکر شده است که اگرچه دستور کلی برای عزیمت به بدر داده شده بود، اما زمان زیادی برای آماده شدن نداشتند. در یکی از روایت آمده است که برخی از مردم درخواست کردند که به آنها اجازه داده شود حیوانات خود را که در فاصله در خارج از مدینه نگهداری می‌کنند اینجا بیاورند. در یکی از روایات آمده است که برخی از مردم درخواست کردند که به آنها اجازه داده شود حیوانات خود را که در فاصله در خارج از مدینه نگهداری می‌کنند اینجا بیاورند، اما به آنها دستور داده شد که این کار را نکنند. بنابراین یا این مردم در مدینه ماندند یا پیاده آمدند. هرچند ذکر شده است که دستور کلی برای همه وجود داشت، اما باز هم محدودیت هایی وجود داشت که همچنین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرصت زیادی برای آماده شدن به آنها ندادند که مبادا افراد زیادی برای جنگ آماده شوند. همچنین ذکر شده است که اصحابی بودند که هرچند در نیت خود صادق بودند اما بنا به دلایلی اجازه گرفتند که به نبرد نروند، همانگونه که قبلا در مورد حضرت عثمان رضی الله عنه ذکر شد. همچنین حضرت ابو امامه بن ثعلبه رضی الله عنه بود که مادرش مریض بود و با این که قصد داشت به جنگ برود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او دستور دادند که در کنار مادرش بماند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از بدر برگشتند، مادر حضرت ابو امامه بن ثعلبه رضی الله عنه از دنیا رفته بود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفتند و بر سر قبر او نماز خواندند. حضرت سعد بن عباده رضی الله عنه که با شور و اشتیاق دیگران را به بیرون رفتن و سفر تشریک می‌کرد وی را مار گزید و در مدینه ماند. همچنین در بین راه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در یک جا توقف فرمودند و همه آنها را که خیلی کوچک بودند بازگرداندند. از جمله عمیر بن ابی وقاص بود. وقتی دستور بازگشت کودکان را شنید شروع به گریه کرد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او اجازه دادند تا با آنها به جنگ برود و در جنگ شرکت کرد و به شهادت رسید. اسامه بن زید، رافع بن قدیش، برا بن عازب، حسین بن زهیر، زید بن ارقم و زید بن ثابت از جمله آن کودکانی بودند که مجبور به بازگشت شدند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند اکنون زمانی فرا رسیده است که مردم از قربانی کردن برای اسلام و ایمان خود به دنبال بهانه هستند. هرگاه از آنان قربانی خواسته شود بهانه یا عذری می‌آورند. اما مسلمانان به دلیل تأثیرات روحانی بزرگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنان روحیه فداکاری در آن دمیده شده بود که نه تنها مردان و زنان بلکه حتی کودکان نیز این شور و شوق و هیجان داشتند.
به مناسبت جنگ بدر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اصحاب خود را فرا خواندند تا آنان را که قادر به شرکت در جنگ بودند انتخاب کنند. در مورد پسری که خود و سایر صحابه روایت کردند نقل شده است که وقتی مردم به شور و شوق جانفشانی در راه اسلام برخاستند آن پسر نیز برخاست، اما به دلیل قد کوتاهش کوچکتر از بقیه به نظر می رسید و این امر خطری برای عدم انتخاب وی برای شرکت در نبرد ایجاد می کرد. به همین دلیل روی انگشتان پا ایستاد و پاشنه های خود را بلندتر کرد تا قد بلندتر به نظر برسد. سینه‌اش را هم پهن کرد تا ضعیف به نظر نرسد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که مرد زیر 15 سال انتخاب نمی شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حین راه رفتن و انتخاب افراد به پسر نزدیک شدن و فرمودند این که کودک است، کوچک است، چه کسی او را به اینجا آورده است؟ اگر امروزها این واقع رخ می‌دهد چون این کودکی است این که نجات یافته است خوشحال می شود، اما هنگامی که این کودک از جمعیت جدا شد آنقدر شدیداً گریه کرد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او مهربانی فرموده و به همراه دیگران او را همراه خود قرار دادند. در این سفر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شخصی را به جای خود به سرپرستی مدینه منصوب فرمودند. در این زمینه نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از خروج از مدینه عبدالله بن مکتوم را به عنوان نایب خود در مدینه منصوب فرمودند. اما هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نزدیکی روها رسیدند در حدود 36 مایلی مدینه ابو لبابه بن منذر را به جانشینی خود منصوب کردند و برای استحکام مدینه برگرداندند، زیرا عبدالله بن مکتوم مردی نابینا بود و احتمال واقعی حمله ارتش قریش به مدینه وجود داشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور دادند که عبدالله بن مکتوم به عنوان امام نماز باقی بماند و ابو لبابه بر امور اداری نظارت کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای ساکنان مدینه بالا یا به عبارت دیگر قبا عاصم بن عدی را به عنوان امیر جداگانه منصوب فرمودند. در مورد پرچم سپاه مسلمانان آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت مصعب بن عمیر را به عنوان پرچمدار مسلمانان منصوب فرمودند. رنگ این پرچم سفید بود و در کنار آن دو پرچم سیاه دیگر وجود داشت که یکی از آنها به نام عقاب در اختیار حضرت علی بود. این پرچم از روسری حضرت عایشه ساخته شده بود و پرچم دیگری به صحابی از انصار داده شد. در روایتی آمده است که لشکر مسلمانان 3 پرچم داشت: پرچم مهاجران در دشت حضرت مصعب بن عمیر، پرچم قبیله خزرج در دشت حضرت حباب بن منذر و پرچم قبیله اوس در دشت حضرت سعد بن معیذ بود. حضرت خوات بن جبیر نیز جزو گروهان جنگ بود، اما در حین راه یک سنگ به پایش خورد که منجر به خونریزی پای شد و نتوانست راه برود. در نتیجه مجبور به بازگشت به مدینه شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قسمتی از غنایم جنگی را برای او اختصاص دادند. به گفته برخی از علما وی در جنگ بدر شرکت کرده بود، اما روایت مذکور صحیح است که به مدینه بازگشته بود. مشرکی بود که کمک او رد شد. در این باره نقل شده است که در مدینه مردی بسیار نیرومند و شجاع به نام حبیب بن یساف بود. او از قبیله خزرج بود و در زمان جنگ بدر اسلام را نپذیرفته بود. با این حال او با مردم خزرج به نبرد رهسپار شد و همچنین انتظار داشت که در صورت پیروزی در غنایم جنگی دست پیدا کند. مسلمانان از همراهی او در جنگ خوشحال بودند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اعلام فرمودند فقط کسانی با ما به جنگ برود که بر دین ما عمل می کنند. در روایتی دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند باید به عقب برگرد، ما نمی‌خواهیم از مشرک کمک بگیریم. حبیب بن یساف بار دیگر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نزدیک شد، اما برای بار دوم رد شد. هنگامی که برای بار سوم برگشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آیا به خدا و رسولش ایمان می‌آورید؟ پاسخ مثبت داد و پس از آن مسلمان شد و دلیرانه جنگید. در این سفر نیز نقل شده است که حضرت سعد یک آهو را شکار کرده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از رسیدن به نقطه‌ای در طول سفر خطاب به حضرت سعد بن ابی وقاص فرمودند
ای سعد به آن آهو نگاه کن و با تیر به آن شلیک کن، که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر آن توقف کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شانه مبارکش را بین شانه و گوش حضرت سعد گذاشتند و فرمودند تیر را بزن خدایا، هدفش را درست کن. تیر را زد و هدفش از آهو منحرف نشد. در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم لبخندی زدند و حضرت سعد به سوی آهو دوید. او آن را گرفت و متوجه شد که هنوز زنده است و آهو را ذبح کرد و با خود برد. سپس طبق دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گوشت بین اصحاب تقسیم شد. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم سفر را از سر گرفتن تا به مقام سفرا رسیدند. دره سرسبز و مملو از خرما که فاصله کمی از بدر فاصله داشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 2 نفر را برای کسب اطلاعات از ابو سفیان به سوی بدر فرستادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز در کنار لشکر به پیشروی ادامه دادند تا به دره زعفران واقع در نزدیکی دره صفرا رسیدند و در آنجا اردو زدند. هر 2 نفری که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای شناسایی به سوی ابو سفیان فرستاده بودند به بدر رسیدند. آنها شتران خود را در کنار تپه‌ای در مجاورت آب قرار دادند و چربی و آب را پر کردند. چربانی آب را پر کردند. صدای 2 دختر را شنیدند که همدیگر را گرفته بودند که به آب نزدیک می شدند. یک دختر به دیگری گفت کاروان یا فردا یا پس فردا می رسد. من با کار برای آنها مزد می گیرم و به دیه شما را می پردازم. غیر از دختران مردی نیز در آنجا حضور داشت که گفت راست می گویی. مردانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرستاده بودند این گفتگو را شنیدن بر شتران سوار شدند و نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بازگشتند و آن حضرت را از آنچه شنیده بودند آگاه کردند. خبر دادند که ارتش نزدیک است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز با اطلاع از این امر احتیاط بیشتری به خرج دادند. در مورد بقیه جزئیات باقی مانده بعداً صحبت خواهم کرد. الان می خواهم به چند عضو فوت شده اشاره کنم. اولین نماز جنازه شیخ محترم غلام رحمانی از انگلستان است و چند روز پیش در سن 92 سالگی دار فانی را ودا گفت. ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می گردیم. وی فرزند حضرت شیخ غلام جیلانی امرتسر از اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. وی همچنین داماد محترم شیخ رحمت الله بود که مدتها به عنوان امیر جماعت کراچی خدمت کرد. پدر محترم شیخ غلام رحمانی در سال 1902 به قادیان سفر کرد و مفتخر به ملاقات حضرت مسیح موعود علیه السلام گردید و بلا فاصله بیعت کرد و گفت نمی تواند چنین چهره دروغگو باشد. غلام رحمانی در سال 1957 به انگلستان مهاجرت کرد و در آنجا مدرک مهندسی برق گرفت. پس از آن او برای مدت طولانی در یک شورای تحقیقات پزشکی در بیمارستانی در اینجا کار کرد. او سالها به عنوان سکرتری کل کشور جماعت خدمت کرد و به مدت 10 سال فرصت یافت تا به عنوان رئیس محلی شعبه تالار جنوبی خدمت کند. وی برای مأموریت تالار جنوبی تلاش زیادی کرد تا از شورای محلی موافقت گیرد و خداوند متعال تلاش‌های وی را به ثمر رساند. هنگامی که خانه مأموریت در یک خانه تأسیس شد، یکی از همسایگان شکایتی را به شورای محلی ارائه کرد. شورای محلی وضعیت را ارزیابی کرد و تصمیم به تعطیلی مأموریت گرفت. اما با تلاش و کوشش فراوان رحمانی موضوع خود را به شورا ارائه کرد. به فضل خداوند متعال توفیق یافت و به نفع جماعت تصمیم گرفته شد. رحمانی سال به سال کلاس‌های یکشنبه را در تالار جنوبی برگزار می‌کرد و از طریق آن آموزه‌های اسلام احمدی را به نسل‌های جدید منتقل می‌کرد. در سال 1996 او به عنوان سکرتری ملی وصایع منصوب شد و در سال 2005 زمانی که من بر فراخوان وصیت تاکید کردم و گفتم 50% از پرداخت کنندگان اعانه باید موسی باشند، او تلاش زیادی برای تحقق این امر انجام داد و به تشویق اعضا ادامه داد.
او همچنین به کامپیوتر و سازماندهی بخش وصیت پرداخت. در اقامه نماز و روزه و تلاوت قرآن منظم بود و به مودت صحبت می کرد. خلق و خوی آرام داشت. مردی کم حرف بود و با محبت به دیگران استقبال می کرد. او مردی وارسته دلسوز و مخلص بود که عاشقانه به خلافت ارادت داشت. او هم فرصت زیارت حج را پیدا کرد. او موسی بود و از همسرش جمیل رحمانی، پسرش خالد رحمانی و دخترش عایشه به یادگار مانده است. او برادر همسر دکتر نسیم رحمت الله رئیس وبگاه الاسلام است. لیک طاهر از مبلغان جماعت می نویسد هر ماه به مسجد فضل می آمد و مبلغ زیادی صدقه می داد و رسید خود را می گرفت. در آن مدت من فقط تا این حد با وی آشنا بودم، اما فضائل او در ذات او تأثیر گذاشته است. زمانی که در سال 1990 به عنوان مبلغ در تالار جنوبی منصوب شدم با او بهتر آشنا شدم. او همچنین میگوید در آن روزها او رئیس محلی بخش تالار جنوبی بود. او طوری از خانه مأموریت مراقبت میکرد که انگار خانه خودش است. او بیشتر وقت خود را در مأموریت در خانه مأموریت می‌گذراند و آن را تمیز و مرتب می‌کرد. خانه مأموریت نیز در زمان او گسترش یافت. او اهل ادب بود، با پیر و جوان با محبت رفتار می‌کرد و رفتار برادری داشت. او از منافع جماعت مراقبت می‌کرد و به شدت فداکار بود. من نیز شاهد این صفات او بودم که ذکر شد. او فوق‌العاده فروتن و اخلاص و ارادت واقعی به خلافت داشت. او واقعا در این زمینه برجسته بود. چون این افرادی بسیار کم هستند. خداوند متعال او را مورد مغفرت و رحمت قرار دهد و مقامش را اطلاع ببخشد و به فرزندانش توفیق دهد که فضایل او را بپذیرند و پیش ببرند و نیکی‌هایش را ادامه بدهند. تشییع جنازه دوم غیابی است. جنازه آقای رحمانی موجود است. انشاءالله بعد از نماز جمعه اقامه می شود و در کنار اون چند نماز میت نیز به صورت غیابی اقامه می شوند. اولین نماز جنازه غیابی طاهر آگ محمد اهل مادی آباد دوری بورکینافاسو است. او اخیراً در سن 44 سالگی دار فانی را ودا گفت. ما آسان خدا هستیم و به سوی باز می گردیم. سرمبلغ می نویسد که پدرش در سال 1999 بیعت کرد، اما او خودش بیعت نکرد. سپس در 19 سالگی از بیماری پا رنج می برد و به همین دلیل برای معالجه به اوگادوگو رفت. در دوران بیماری از خداوند متعال دعای بسیار کرد تا او را به راه راست هدایت کند و او را به راه راست بودن احمدیت راهنمایی کند. در دوران جوانی اشتیاق او به آموختن ایمان بود و از خداوند متعال برای آن دعا می کرد. در طول معالجه رویاهای مختلفی دید و به او آرامش می بخشیدند و این رویاها به او آرامش می بخشیدند و پس از بازگشت بیعت کرد. سپس خیاطی را از مرکز خیاطی جماعت آموخت و این کار را پیشه خود کرد. عید امسال در عید فطر باید برای خانواده های شهدای بورکینافاسو لباس دوخته می شد، اما هیچ خیاطی حاضر به این کار نبود. رانا فروک به او درباره این موضوع مراجعه کرده، با او گفتگو کرده، او موافقت کرده. با همراه با همسرش روز و شب کار کردند و لباسها را قبل از عید برای 70 نفر دوخته و ارسال کردند. آقای محمد علاقه زیادی به تبلیغ داشت و در سخنان خود بسیار فصیح بود. علیرغم اینکه تحصیلات رسمی کمی داشت، اما به زبان فرانسه بسیار مسلط بود و به دلیل سرطان پای او از بالای زانو قطع شد. چند روز پیش به یک باره در ناحیه‌ای که پا قطع شده بود دوباره درد گرفت و ورم کرده. از آنجایی که شرایط کشور خیلی خوب نیست و همه راه‌ها مسدود است، او نتوانست به بیمارستان بزرگ اوگادوگو برسد و به همین دلیل در بیمارستان محلی ماند. چند روز در آنجا ماند و پس از آن از دنیا رفت. از زمانی که آمده شد به تبلیغ علاقه زیادی داشت و راهی برای تبلیغ پیدا می کرد. او یک گوشی هوشمند خرید و به امام حاج ابراهیم بودیگا گفت که پیام‌های تبلیغ را در آن ضبط کند و برای مردم ارسال کند. از این رو تبلیغ را این گونه انجام داد و هزینه آن را
خود متقبل شد. از او 2 همسر و 5 فرزند به یادگار مانده است. خداوند متعال به ایشان صبر و بردباری عنایت فرماید و به میراث فضایل خود توفیق دهد. باشد که او جایگاه مرحوم را بالا ببرد. ذکر بعدی خواجه داود احمد است که در 25 اردیبهشت در سن 80 سالگی دار فانی را ودا گفت. ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. یکی از پسرانش خواجه فهد احمد مبلغ در کریباس است. او میگوید احمدیت از طریق جد پدری من خواجه عبداللطیف پسر خواجه احمد دین در خانواده ما آمد. پدر بزرگ من در خانه پدر بزرگ مادری خود خواجه غلام محمد که احمدی بود به لطف خداوند بزرگ شد. میگوید در سال 1917 در سن 11 سالگی پدر بزرگ پدریم احمدیه را پذیرفت و بنابراین تنها احمدی در میان خواهران و برادرانش بود. او این فرصت را داشت که برای مدت طولانی در کانادا به جماعت خدمت کند. قبل از آن در پاکستان او فرصت خدمت به جماعت در اسلام آباد را داشت. در سال 1974 زمانی که به عنوان قائد مجلس خدام الاحمدی اسلام آباد خدمت می‌کرد، هنگام ورود خلیفه سوم به مجلس ملی پاکستان افتخار خدمت را داشت. در همین راستا خلیفه سوم حتی از او ابراز خوشحالی کردند. او مهندس حرفه‌ای بود. او عشق و ارتباط عمیقی با خلافت داشت. او همیشه در خدمت به جماعت به بهترین شکل ممکن تلاش می‌کرد. در زمان درگذشت وی در مرکز محلی حضور داشت و در جلسه کمیته اجرایی محلی حضور داشت. اندکی قبل از عزیمت به خانه در قفسه سینه خود احساس کرد و در عرض چند دقیقه نزد پروردگارش بازگشت. ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. مرحوم موسی بود. از وی همسر و 4 پسر و 1 دختر به یادگار مانده‌اند. همانطور که اشاره کردم یکی از پسران او یک فداکار مبلغی است که در کریباس خدمت می‌کند. به دلیل آمادگی برای جلسه و سایر وظایف در خدمت به جماعت او نتوانست به کانادا سفر کند و در مراسم خاکسپاری پدرش شرکت کند. خداوند متعال به او صبر و بردباری عنایت فرماید. باشد که او جایگاه مرحوم را بالا ببرد. ذکر بعدی متعلق به مرحوم سید تنویر شاه است که اهل ساسکاتون کانادا بوده است. او اخیراً در حالی که در پاراگوئه برای یک دوره موقتی به خدمت جماعت رفته بود درگذشت. ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. او فقط یک پسر دارد به نام سید رضا شاه که مبلغ است. پسرش می‌نویسد جد پدری من بشیر شاه نوه مادری حضرت سید عبدالستار شاه از صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. فرخ خانم مادر تنویر شاه به همراه برادرش حاجی جنودالله برای بیعت از ترکیه به قادیان رفتند. پسرش می‌نویسد جد پدری من بشیر شاه نوه مادری سید عبدالستار شاه رضی الله عنه بود. به این نسبت وی با حضرت ام طاهر نیز نسبت خویشاوندی داشت. آن مرحوم از اعضای وفادار جماعت بود. تنویر شاه همیشه آماده خدمت به جماعت بود. پسرش می‌نویسد او همیشه ما را به برنامه‌های جماعت همراه خودش می‌برد. هر جمعه از مدرسه مرخصی می‌گرفت و ما را به نماز جمعه می‌برد. او به فداکاری‌های مالی اهمیت زیادی می‌داد و همیشه بخشی از درآمد خود را برای این کار کنار می‌گذاشت و اهل خانه‌اش و افراد جماعت را نیز به این کار توصیه می‌کرد. او علاقه زیادی به تبلیغ داشت. او اغلب تحلیل می‌کرد که چگونه می‌توانیم پیام جماعت را به بهترین شکل تبلیغ کنیم. او همچنین با خوشحالی گفت که 2 نفر در زمانی که او در پاراگوئه بود احمدیه را پذیرفتند. او بسیار راضی بود. او هرگز به دنبال ثروت نبود و هیچ طمع به آن نداشت. در واقع هر آنچه که خداوند به او عطا کرد همیشه شکرگزار آن بود. به عبارت دیگر ایمان و توکل کامل به خداوند متعال داشت و هر آنچه را که نیاز داشت فراهم می‌کرد. هرگاه با مشکلی مواجه می‌شد می‌گفت دعا کن، خداوند عنایت می‌کند، همانا خداوند متعال به آن رسیدگی می‌کند. پسرش می‌گوید مدام به من می‌گفت که به عنوان یک مبلغ باید مسئولیت‌هایم را بفهمم و با اخلاص کار کنم. همسرش می‌گوید ما 39 سال با هم بودیم و هیچ کاستی در او ندیدیم.
او به خلیفه وقت علاقه و وفاداری زیادی داشت و به فرزندان خود نیز چنین نصیحت می‌کرد. او نه تنها خود در راه راست قدم گذاشت بلکه فرزندانش را نیز در همین راه برد. او میگوید در تمام طول عمر ما او هرگز از دیگران بد نمیگفت و به خانواده‌های خود نیز اهمیت میداد. او میگوید هر وقت مادرم به من نیاز داشت با خوشحالی مرا نزد او میفرستاد. مبلغ در پاراگوئه عبدالنور باطن میگوید در کانادا او این فرصت را داشت که در مقام‌های مختلف خدمت کند. با این حال هیچ جنبه غرور و اظهار برتری در خود نداشت. او علاقه زیادی به خدمت به جماعت داشت. هر جا که میرفت به عنوان یک وظیفه کارش را انجام میداد و با عشق فراوان انجام میداد. او میگوید شخصیت او تأثیر عمیقی بر جوانان پاراگوئی گذاشته است. او به آنها صبر و مهربانی و مهمان نوازی را آموخت. حبیب الرحمن رئیس محلی جماعت در رجاینا میگوید او خدمتگزار صادق جماعت بود. او همیشه لبخند میزد. هیچ وقت ندیدم عصبانی شود. او بسیار مهربان و کار را با محبت به داوطلبان محول میکرده. هیچ وقت خستگی ناشی از خدمت را ابراز نمیکرده. به نظر می رسد که او همیشه مشغول یافتن راه‌هایی برای رضایت پروردگارش بود. او نسبت به خلافت علاقه زیادی داشت. علیا سلیور یک تازه مسلمان از پاراگوئه میگوید من او را برای مدت کوتاهی می شناختم، اما در این مدت کوتاه او میراث بزرگی برای من و دوستانم به جا گذاشته است. کسانی که تازه وارد راه اسلام شده‌اند از او بردباری آموختیم و یاد گرفتیم که همیشه کمک کننده، مهربان و خوب باشیم. او میگوید به ما آموخت که برای آموختن چیزی به کسی لازم نیست سخن گفت، بلکه مردم از اعمال عملی عبادت می آموزند و این هم وسیله‌ای برای تبلیغ است. خداوند متعال برای آن مرحوم مغفرت و رحمت واسعی و به فرزندش صبر و بردباری عنایت فرماید و آنان را به میراث فضیلتش عنایت فرماید. ذکر بعدی از رانا محمد ظفرالله است که مبلغ بود. او به تازگی درگذشت. او فرزند رانا عطاالله بود. او اواخر ماه فروردین درگذشت. ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. احمدی از طریق جد پدرش رانا اله الدین در سال 1931 به دست حضرت مسلم موعود رضی الله عنه احمدیه را پذیرفت. وی پس از بیعت با مخالفت شدیدی مواجه شد که در نتیجه برخی دیگران از اعضای خانواده وی مرتد شدند، اما بر احمدیه ثابت قدم ماند و به تبلیغ دین خود ادامه داد. رانا ظفرالله در سال 1987 از جامعه احمدیه فارغ التحصیل شد و پس از آن به مدت 36 سال متوالی خدمت کرد. بیشتر دوران خدمت ایشان در حوزه‌های مختلف به عنوان مبلغ سپری شد. سید نعمت الله که یک مبلغ افغان است و در حال حاضر در غنا خدمت می‌کند میگوید او یعنی رانا در سال 1999 تا 2000 در آچینی پایان در پیشاور، جایی که خانواده ما از افغانستان مهاجرت کرده بودیم، مربی جماعت بود. انسان درویش بسیار دوست داشتنی و صمیمی بود. او به جماعت در افغانستان لطف زیادی کرده است. او میگوید خداوند به ما 3 نفر از افغانها را قادر ساخت که به خاطر او مبلغ شوند. با فقرا بسیار مهربان بود و در خفا به آنها کمک میکرد. سرش میگوید با شنیدن خبر فوت او مردان و زنان زیادی برای تسلیت به خانه ما آمدند که هیچ کدام از ما آنها را نمی شناختیم. آنها همچنین نگران بودند که زیرا گفتند که مبلغ کمک هزینه‌ای برای آنها تعیین کرده است که در ازای آن از بستگان خود و سایر افراد خیریه کمک میگیرد و از آن برای کمک به فقرا استفاده میکند. آنها همچنین نگران این بودند که پس از وفاتش چه اتفاقی برایشان میافتد. داماد او که مبلغ است میگوید من افراد کمی را دیدم که به اندازه رانا محمد ظفرالله خان فداکار باشند. او میگوید هرگز در او غرور و تکبر ندیدیم. او همیشه به زود میبخشید حتی اگر طرف مقابل اشتباه کرده باشد. اولین کسی است که طلب بخشش میکرد. او بسیار دوست داشتنی بود و همیشه به دیگران کمک میکرد. از او مادر، همسر و 3 دختر به یادگار مانده است. خداوند متعال مقام آن مرحوم را
و غفران و رحمتش عنایت فرماید. باشد که فرزندانش را قادر سازد تا نیکی‌هایش را ادامه بدهند. خواہ دوسرا غلط ہوتا پھر بھی معافی میں پہل کرتے تھے. بہت کیا پیار کرنے والے، ہر وقت دوسروں کے کام آنے والے تھے. پسماندگان میں والدہ اور اہلیہ کے علاوہ 3 بیٹیاں شامل ہیں. اللہ تعالیٰ مرحوم درجات بلند کرے، مقصود رحم کا سلوک فرمائے، ان کے بچوں کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق دے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.